خب سلام، جادی هستم از وبلاگ jadi.net jadi.net و یه بحثی رو توی وبلاگ شروع کردیم. بذارین خودم رو بزرگ کنم. یه بحثی رو توی وبلاگ شروع کردیم در مورد اینکه یه پروژه‌ای رو به شیوه دواپ، ایده اینه که دیولپمنت و اپریشن در یک نقطه، حالا تعاریف گسترده‌تری داره، یه مدلی این پایین موند، ادامه بدیم، یه ایده رو شروع کنیم بزرگ کنیم با هم و از راه انداختن سرورش، نوشتنش، دیپلوی کردنش، قدم‌های مختلف و همه چی رو با هم پیش بریم، برای اینکه در واقع یه حجم زیادی تجربه کسب کنیم تو اینکه یه پروژه واقعا چجوری انجام میشه. کلاس لینوکس هم میتونیم بریم، کلاس پایتون میتونیم بریم، ولی ربط دادن همه اینها به هم و اینا کار جالب تریه. من تصمیم گرفتم که با جنگو بنویسم. جنگو رو فکر کنم اشتباه نوشتم. نه درست نوشتم. جنگو به فریمورک پایتونه. و در مورد اینکه چی بنویسیم خیلی فکر کردیم. یه چیزی می‌خواستیم که وب سرویسی باشه، بتونه اپ داشته باشه، بتونه کامند لاین داشته باشه و همه چیز. ببخشید اگر سر صدا خیلی زیاده، که تصمیم گرفته با فرز اینجاها کار کنه. ولی به هر حال اگر بخوایم همه سریا رو بریم، مجبوریم که در هر شرایطی ضبط کنیم. منتظر شرایط بهینه نباشیم یا هیکات کنیم. در نهایت گفتم یکی از نیازهای شخصی خودم رو برآورده کنم. یه سایتی، بهتره بگم یه سیستمی، چون من بعدا قراره چی ازش در بیاد، که توش بتونم هر روز بگم انقدر پول خرج کردم، انقدر پول درآوردم و بعدا به من بگه که وضع درآمد و خرجم چه جوریه. معلومه که اگه شما خواستین به این پروژه کمک کنین، میتونین تو jadi.ir/support دونیت کنین به پروژه و منو خوشحال میکنین. آره، اینجا انواع و اقسام روش های دونیت کردن هستش. اون سیستمی که گفتم رو تصمیم گرفتیم با جنگو بنویسیم. این که دقیقاً چجوری پیاده سازی کنیم یه خورده کار سختیه، ولی سعی میکنیم نه خیلی چیزای عجیب غریب استفاده کنیم توش، تخصص من هم نیست خیلیاش، نه هم خیلی دیگه بیسیک مینیمم بنویسیم. یه سیستم معقولی که من ممکن بود واقعاً استفادهش کنم. جنگو خواهیم داشت با پایتون، دیتابیس نمیدونم با اسکیولایت شروع میکنیم، بعد ببینیم چی میشه. گیت که حتما استفاده میکنیم، ویرچوال انوایرمنت های پایتون رو استفاده میکنیم و شروع میکنیم سیستم رو گسترش دادن. که شما ببینید یه پروژه از 0 تا 70، من همیشه میگم، هیچ وقت نمیگم 0 تا 100 برای اینکه آخرش خیلی سخته، تا 70 چه جوری میره. 100 یه چیزی برسه که بعد تعطیلش کنیم بذارینش کنار. پروژه رو گیت هاب میذاریم خیلی زود. لطفاً بهش کامیت های خیلی بزرگ نکنین، چون که نمیخوایم یه پروژه یه جوری که آدما نبینن بره جلو، ولی حتی همه مراحل من میخوام فیلم بگیرم، هر کاری که توش میکنم، اگرم خراب میشه ساپورتش میخوایم بکنیم یا هر چیزی، و در این حال پول ریکوست اگه اومد نگاه کنیم که چجوری کار میکنه، تستش کنیم، آپلودش کنیم. به هر حال ایدمون یه سیستم حسابدار شخصیه. بذارین اینو اینجا نگه دارم، وب براوزرم رو یه دونه ترمینال باز میکنم برای خودم. من معمولا با تیماکس کار میکنم، باعث میشه که بتونم صفم رو راحت‌تر تقسیم کنم اگر لازم بود. میرم تو دایره دبلیو که معمولا کارام این توه، میرم توی بستون که درستش نکردم، بستون، من یه دومین به اسم bestoon.ir دارم، در اسمش پروژه‌ای که مربوط به اینه که من چقدر پول خرج کردم، چقدر در آوردم رو میذارم بستون، بده بستون ببینیم چی میشه. حالا اگر بعدا اسم بهتری به ذهنتون رسید و دومینای آرش خالی بود من خودم میتونستم بگیرم، بهم خبر بدین، شاید سوئیچ کنیم. فعلا مهم نیست. من معمولا این دایرکتوری درست میکنم، میرم توش. معمولا من یه فایل دارم به اسم notes.txt که یه سری اگه نوت لازم باشه در مورد این پروژه بنویسم و میذارم این تو. و گفتیم که میخوایم با پایتون و جنگو بنویسیم. حالت عادی من میتونم تمام لایبریه که نیاز دارم رو تو سیستم خودم نصب کنم و ازشون استفاده کنم. مشکلش چی میشه؟ یه پروژه ممکنه جنگوی ورژن مثلا 1.9 میخواد، یکی با 1.10 نوشته شده و اینا با هم قاطی پاتی میشه. برای حل این مشکل توی دنیای پایتون یه مکانیزم خوبی داریم به اسم virtual env، virtual environment، environment های virtual، یه چیزی سبکتر از مثلا کانتینرهایی مثل داکر و اینا، ولی تا حدودی همون مفاهیم. یه بخشی از فایلا توی دایرکتوری خاص درست میشه. من میگم یه virtual env برام درست کن به اسم .env. من معمولا میذارم venv. .env هم میذارم که تو لینوکس فایلاش دیده نشه، ترتمیز باشه. این چیکار میکنه؟ میاد چیزایی مثل پیپ، پکیجایی که لازمه و همه اینا رو درست میکنه توی یه دایرکتوری. یعنی اگه من اینجوری بگیرم، یعنی دایرکتوری .env داریم که توش اونا هست. هنوز استفاده نمیشه. اگه من بخوام استفادهش کنم، باید بزنم از تو virtual env bin activateش کن.
در واقع الان من توی اون انوایرمنت هم، هر پکیجی که نصب کنم هر چی که بشه در واقع داره تو اون انوایرمنت خاص نصب میشه، تو کل سیستم نصب نمیشه. بعدا هم به راحتی قابل حمل و نقل تو این پروژه، من میتونم از این بیام بیرون سیستم طبیعی خودم رو ببینم. در واقع یه محیط ویرچوالی برای پایتون درست کردم. میخوام با جنگو کار کنم، اوکی، پیپ اینستال جنگو. جنگو یه فریم ورک ام وی سی، مدل، ویو و کنترلر. بعدن یه خورده دقیق‌تر می‌بینیمش که دقیقاً داریم چی میگیم، ولی چیز پیچیده‌ای اصلا نداره. من الان در واقع به این راحتی یه دایرکتوری ساختم برای خودم، یه ویرچوال ام و پایتون توش رو انداختم و اون تو در واقع جنگو رو نصب کردم. فقط الان فقط جنگو نصب شده، من هنوز اینجا هیچی ندارم. وقتی با جنگو می‌خواید کار کنین، در واقع یه دستور داریم اسم جنگو ادمین. حالا من توی پایتون جنگو رو نصب کردم، این اتفاق میفته. میتونم جنگو ادمین پی وای بگم استارت پروژکت، فکر کنم پروژکت استارت، استارت پروژکت، چون یه بار در هر پروژه میزنیم معمولا اندازش نمیمونه. اسم پروژه من هست بستون، مثل که درست دارم. الان ببینین چی شد، یه دایرکتوری بستون همینجا ساخت که اون پروژه جنگوی من اون توه. یه نکته مهمه، مجموعه ویدیو کستا ایدش اینه که شما اگه میشنوین جنگو و بلدش نیستین میرین یک کمی یادش میگیرین، اگه میشنوین گیت و بلدش نیستین یک کمی یادش میگیرین، اگر میشنوین ویرچوال ام و بلدش نیستین یک کمی یادش میگیرین. در واقع همه یه مباحثی که داریم استفاده میکنیم رو قرار نیست آموزش بدیم، قراره که دید پیدا کنین که یه پروژه چجوری شکل میگیره، دست و پا در میاره، بزرگ میشه، روش میکنه، میره تو وب. آره، ولی تا اینجا هم چیز عجیبی نبود. من ویچوال ام هم آوردم بالا، سورس استفاده کردم که برم تو این ویچوال ام و در واقع الان دارم از اون فضای مجازی پایتونه که استفاده درست کرده بودم استفاده میکنم با این دستور. در واقع با پیپ پکیج منیجر پایتون زدم پیپ اینستال جنگو، قبلا زده بودم، الان زده که خب اوکی نصب شده. بعد زدم که جنگو ادمین استارت پروژکت کن بستون رو، خودش یه سری فایل درست میکنه. بعدم دستور تری رو دارم، sudo apt install tree. تری میتونه فایل‌ها رو به من نشون بده خیلی ترتمیز. پاسوردم رو اشتباه زدم. الان بذارید تری رو نصب کنم که نشون بدم در واقع چی شد. الان اگه تری بزنم در واقع توی بستون این فایل‌ها رو ساخته. یه پروژه خیلی کوچیکی که هنوز هیچ کاری نمی‌کنه یه جنگو درست کرد. به همین سادگی این فایل منیج درست شد. جنگو در واقع اینجوری کار می‌کنه. اگه من بزنم پایتون manage run server مثلا رو پورت 8009، اون سرور رو 8009 میاره بالا. اگر من اینجا بزنم local host رو پورت 8009 میگه it worked، جنگوی من اومده بالا و ران شده. جنگوی فریم ورکه، تو درسای بعدی یک کمی بیشتر میریم سراغش. من الان در واقع یه محیط خیلی مینیمم تو کامپیوتر خودم درست کردم که یه ویرچوال ام داشت، توی ویرچوال ام و جنگو رو نصب کردم، یه دونه در واقع به سادگی پروژه جنگو رو شروع کردم. این میشه قسمت اول. ایده من اینه که به یه سیستمی برسم که توش بتونم خرجای هر روزم رو بزنم، دخلای هر روزم رو بزنم، زندگی مالیم رو هماهنگ کنم. بریم قسمت دوم که بتونیم خرجای امروز رو بزنیم، چون به یلدا داریم نزدیک میشیم.